seguito salvo, già ne vedo quello che stai dicendo. مهمانان اگه بالا خالی نیست بفرمایید بالکن شیشه پایین خلوته زیر رافلا بالکن شیشه پایین آره تعداد بالا هستیم میزان خالی هست Herkesin oldu.
بفرمایید آقای خانوما مهمانان رو این داشتیم که دوستان میشن نمیدونم روزاری بود برو بزنید دیدم آره دیگه نه اصلا داشتم همه دادم اینو سرسیده تورم یهویی برش یهو دیگه اون دیگه بالا یهویی برش باید زمین داشتیم از بخواه حالا سلام خاله حسن چقدر طول میکشه با غذا برسه؟ غذا سفارش بدین سریع میاد ولی جا رو شما بگیرید. جا رو بله سالن پایین خالیه. مرسی